اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را تلك آیات الكتاب الحکیم. الف لام را، این آیات کتاب محکم است. اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. آیا برای مردم موجب شگفتی است که به مردی از خودشان وحی کرده ایم که مردم را بترسان و کسانی که ایمان آورده اند بشارت ده که برای آنها سابقه‌ای نیکو نزد پروردگارشان است. کافران گفتند این مرد جادوگر آشکاری است. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه افلا تذكرون. بیگمان پروردگار شما الله است که آسمان ها و زمین را در 6 روز آفرید، سپس بر عرش مستوی شد، کار جهان را تدبیر می کند. هیچ شفاعت کننده ای نیست مگر بعد از فرمان او. این است الله پروردگار شما، پس او را پرستش کنید. آیا پند نمیگیرید؟ الیه مرجعکم جمیعا وعد الله حقا انه یبدأ الخلق ثم یعیده لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. بازگشت همه شما به سوی اوست. وعده خداوند حق است. بیگمان او آفرینش را آغاز می کند، سپس آنها را باز می گرداند تا کسانی را که ایمان آورده و کارهای شایسته کرده اند به عدالت پاداش دهد و کسانی که کافر شدند برایشان نوشیدنی از آب جوشان است و عذابی دردناک به سبب آنکه کفر می‌ورزیدند. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. او کسی است که خورشید را روشنایی و ماه را نور قرار داد و برای آن منازلی مقدر کرد تا عدد سالها و حساب را بدانید. خداوند این را جز به حق نیافریده است. آیات را برای گروهی که می‌دانند به تفصیل بیان می‌کند.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. بیگمان در آمد و شد شب و روز و آنچه خدا در آسمان ها و زمین آفریده است نشانه هایی است برای گروهی که پرهیزگاری می کنند. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. همانا کسانی که ملاقات ما را امید ندارند و به زندگی دنیا خوشنود شده و به دان دل بسته اند و کسانی که از آیات ما غافلند. اولئک مأواهم النار بما كانوا یکسبون. آنها جایگاهشان آتش جهنم است به سبب کارهایی که انجام میدادند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. بیگمان کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند پروردگارشان به سبب ایمانشان آنها را به باغهای بهشت پر نعمت هدایت می کند که نهرها زیر درختان آن جاری است. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. دعایشان در آن خداوندا تو منزهی باشد و تحیتشان در آن سلام و پایان دعایشان این است که حمد و سپاس مخصوص خدا پروردگار جهانیان است. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. و اگر خداوند زود مردم را مجازات می کرد همان گونه که آنها برای خیر عجله دارند عمرشان به پایان می رسید. پس کسانی که به ملاقات ما امید ندارند به حال خود رها می کنیم تا در طغیان خود سرگردان بمانند. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. و چون به انسان زیان و رنجی برسد در هر حال که باشد به پهلو خوابیده یا نشسته یا ایستاده ما را میخواند، پس هنگامی که آن زیان و رنج از او برطرف کردیم چنان می رود که گویی هرگز ما را برای دفع زیان و رنج که به او رسیده بود نخوانده است. این گونه برای اسرافکاران آنچه می کردند زینت داده شده است. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا
كذلك نجزي القوم المجرمین. به راستی که ما امتهای پیش از شما را هنگامی که ستم کردند هلاک کردیم، در حالی که پیامبران آنها با دلیل روشن به سوی آنان آمدند و آنها ایمان نیاوردند. این گونه گروه مجرمان را کیفر می‌دهیم. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. سپس شما را پس از آنها روی زمین جانشینان قرار دادیم تا بنگریم که چگونه عمل می کنید. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها خوانده شود، کسانی که به ملاقات ما در روز قیامت امید ندارند گویند قرآنی غیر از این بیاور یا آن را تغییر بده. ای پیامبر بگو من حق ندارم که آن را از پیش خود تغییر دهم و من پیروی نمی کنم مگر آنچه را که بر من وحی می شود و من اگر پروردگارم را نافرمانی کنم از عذاب روز بزرگ می ترسم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون. بگو اگر خدا می‌خواست من آن را بر شما نمی‌خواندم و نه خداوند شما را از آن آگاه می‌کرد. به راستی که پیش از این عمری را در میان شما گذرانده ام، آیا نمی‌اندیشید؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. پس چه کسی ستمکارتر است از آن کسی که بر خدا دروغ می‌بندد و یا آیات او را تکذیب می‌کند؟ بیگمان مجرمان رستگار نخواهند شد. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. و غیر از خدا چیزهایی را می‌پرستند که نه به آنها زیانی می‌رساند و نه سودشان می‌بخشد و میگویند اینها شفیعان ما نزد خدا هستند. بگو آیا خدا را به چیزی که در آسمان ها و در زمین نمیداند خبر میدهید؟ منزه است او و از آنچه با او شریک میسازند برتر است. وَمَا كَانَ النَّاسُ إِلَّا أُمَّةً وَاحِدَةً فَاخْتَلَفُوا
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. در آغاز مردم جز امت واحدی نبودند، پس اختلاف کردند و اگر فرمانی نبود پیش از این از پروردگار صادر شده بود در میان آنها در آنچه که در آن اختلاف داشتند داوری میشد. و یقولون لولا انزل علیه آیة من ربه فقل انما الغیب لله فانتظروا انی معكم من المنتظرین. و میگویند چرا معجزه‌ای از جانب پروردگارش بر او نازل نشده است؟ پس بگو علم غیب تنها از آن خداست، پس شما انتظار بکشید که من نیز با شما از منتظرانم. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ. و هنگامی که به مردم پس از رنج و زیانی که به آنها رسیده است رحمتی بچشانیم، آنگاه آنها در آیات ما نیرنگ می کنند. بگو خداوند در نیرنگ زدن سریع تر است. بی تردید رسولان ما آنچه نیرنگ می کنید می نویسند. هو الذی یسیرکم فی البر والبحر حتی اذا کنتم فی الفلک وجرین بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. او کسی است که شما را در خشکی و دریا به حرکت در می آورد تا آنگاه که در کشتی قرار می گیرید و کشتی ها با بادی ملایم آنها را به سوی مقصد حرکت می دهند و آنها به آن شادمان می شوند. ناگهان طوفان شدیدی می وزد و موج از هر سو به سوی آنها بیاید و گمان کنند که راه گریزی ندارند و هلاک خواهند شد. خدا را از روی اخلاص می‌خوانند که اگر ما را از این گرفتاری نجات دهی قطعاً از سپاسگزاران خواهیم بود. فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
پس چون خداوند آنها را نجات داد، آنها به ناحق در زمین سرکشی و ستم می کنند. ای مردم، سرکشی و ستم شما تنها به زیان خودتان است. متاع زندگی دنیاست، سپس بازگشتتان به سوی ماست، پس شما را به آنچه انجام میدادید خبر میدهیم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. مثل زندگی دنیا همانند آبی است که از آسمان نازل کردیم، سپس بر اثر آن گیاهان گوناگون زمین از آنچه مردم و چهار پایان می‌خورند رویید، تا زمانی که زمین پیرایه خود بگرفت و آراسته شد و اهل آن گمان کردند که خود بر آن چیره اند، ناگهان فرمان ما در شب یا روزی فرا رسد و آنچنان آن را درو کنیم که گویی دیروز هرگز نبوده است. این گونه آیات خود را برای گروهی که می اندیشند به تفصیل بیان می کنیم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقیم. و خداوند به سرای سلامتی دعوت می کند و هر کس را بخواهد به راه راست هدایت می کند. للذین احسنوا الحسنى وزیاده ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. برای کسانی که نیکی کردند پاداش نیک است و افزون بر آن، و تیرگی و خاری چهرهایشان را نپوشاند. اینان اهل بهشتند و جاودانه در آن خواهند ماند. والذین كسبوا السیئات جزاء سیئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و کسانی که مرتکب بدیها شدند پاداش هر بدی همانند آن است و خاری چهرهای آنها را می پوشاند و هیچ کس نمی تواند آنها را از عذاب خدا نگه دارد. چنان شوند که گویی با پاره‌ای از شب تاریک چهرهایشان پوشیده شده است. اینان اهل آتش دوزخند و جاودانه در آن خواهند ماند.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون و به یاد آورید روزی که همه آنها را گرد آوریم، سپس به کسانی که شرک آوردند گوییم شما و معبودهایتان در مکان خودتان بمانید. پس آنها را از یکدیگر جدا می کنیم و معبودهایشان به آنها می گویند شما ما را عبادت نمی کردید. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. پس بس است که خدا میان ما و شما گواه باشد که ما یقینا از عبادت شما بیخبر بودیم. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. آنجا هر کس هرچه پیش فرستاده است می آزماید و همه به سوی الله مالک حقیقیشان بازگردانده می شوند و چیزهایی را که افترا می بستند از نظرشان گم و نابود می شوند. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل افلا تتقون. بگو چه کسی شما را از آسمان و زمین روزی می دهد؟ کیست که مالک شنوایی و بینایی هاست؟ و چه کسی زنده را از مرده بیرون می آورد و مرده را از زنده بیرون می آورد؟ و چه کسی کار جهان را تدبیر می کند؟ پس بیدرنگ خواهند گفت الله. پس بگو آیا از او نمی ترسید؟ فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. پس آن الله پروردگار حقیقی شماست، پس بعد از حق چه چیزی است جز گمراهی؟ پس چگونه روی گردان می شوید؟ كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. این چنین سخن پروردگارت بر کسانی که فاسق شدند ثابت شده که آنها ایمان نمی آورند. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. بگو آیا از این معبودهای شما کسی هست که آفرینش شما را آغاز می کند سپس آن را باز می گرداند؟ بگو الله آفرینش را آغاز می کند سپس آن را باز می گرداند. پس چگونه منحرف می شوید؟ قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق
قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون بگو آیا از این معبودهای شما کسی هست که به سوی حق هدایت می کند؟ بگو الله به سوی حق هدایت می کند. آیا کسی که به سوی حق هدایت می کند برای پیروی سزاوارتر است یا کسی که خود هدایت نمی شود مگر آنکه هدایتش کنند؟ پس شما را چه شده؟ چگونه داوری می کنید؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون و بیشتر آنها جز از گمان پیروی نمی کنند. بی تردید گمان از حق بی نیاز نمی کند. یقینا خداوند به آنچه می کنند داناست. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين و سزاوار نیست این قرآن به دروغ بدون وحی الهی به خدا نسبت داده شود، بلکه تصدیق کننده چیزی است که پیش از آن نازل شده است و بیان و تفصیل آن کتاب است. شکی در آن نیست، از جانب پروردگار جهانیان است. ام یقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقین. آیا آنها میگویند او آن را به دروغ به خدا نسبت داده است؟ بگو اگر راست میگویید پس یک سوره همانند آن بیاورید و جز خدا هر که را که میتوانید به یاری بخوانید. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. بلکه آنها چیزی را تکذیب کردند که به آن علم و احاطه نداشتند و هنوز برای آنها مصداق و حقیقت آن نیامده است. بدین گونه کسانی که پیش از آنها بودند نیز تکذیب کردند. پس بنگر سرانجام ستمکاران چگونه بوده است. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. و از آنها کسی هست که به آن ایمان می آورد و از آنها کسی هست که به آن ایمان نمی آورد و پروردگار تو به مفسدان آگاه تر است. وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُل لِّي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنتُم بَرِيئُونَ مِمَّا أَعْمَلُ وَأَنَا بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ. و اگر کافران تو را تکذیب کردند پس بگو عمل من برای خودم و عمل شما برای خودتان است. شما از آنچه من می کنم بیزارید
و من نیز از آنچه شما می کنید بیزارم. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. و از آنها کسانی هستند که به تو گوش فرا می دهند. آیا تو می توانی کران را بشنوانی و هرچند نفهمند؟ ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. و از آنها کسانی اند که به تو می نگرند. آیا تو می توانی کوران را راهنمایی کنی و هرچند نبینند؟ إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. یقینا خداوند به مردم هیچ ستم نمی کند، ولی مردم به خویشتن ستم می کنند. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. و روزی که خداوند آنها را محشور می کند چنان احساس می کنند گویی جز ساعتی از روز که یکدیگر را بشناسند در دنیا درنگ نکرده اند. به راستی کسانی که لقای خداوند را تکذیب کردند زیان کردند و هدایت نیافتند. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ. و اگر پاره‌ای از چیزهایی را که به آنها وعده داده ایم به تو نشان دهیم یا تو را بمیرانیم پس بازگشتشان به سوی ماست، پس خداوند بر آنچه که می کنند گواه است. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. برای هر امتی پیامبری است، پس هنگامی که پیامبرشان آمد میان آنها به عدالت داوری شود و به آنها ستم نخواهد شد. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و میگویند اگر راست میگویید این وعده عذاب کی خواهد بود؟ قُل لَّا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ إِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. بگو من برای خودم مالک هیچ زیانی و سودی نیستم جز آنچه خدا بخواهد. برای هر امتی سرآمدی است، هنگامی که سرآمد آنها فرا رسد پس نه ساعتی تأخیر می کنند و نه پیشی می گیرند. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُهُ بَيَاتًا أَوْ نَهَارًا مَاذَا يَسْتَعْجِلُ مِنْهُ الْمُجْرِمُونَ.
بگو به من خبر دهید اگر عذاب او شبانگاه یا در روز به سراغ شما آید، مجرمان چه چیز را این گونه به شتاب می طلبند؟ اثم اذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. باز هنگامی که عذاب واقع شد آیا به آن ایمان می آورید؟ آنگاه گفته می شود حالا در حالی که با شتاب آن را می خواستید. ثم قیل للذین ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون الا بما کنتم تکسبون. سپس به کسانی که ستم کردند گفته می شود عذاب جاوید را بچشید، آیا جز به آنچه که می کردید کیفر داده می شوید؟ و یستنبئونک احق هو قل ای و ربی انه لحق وما انتم بمعجزین. و از تو خبر میگیرند آیا آن حق است؟ بگو آری سوگند به پروردگارم قطعا آن حق است و شما عاجز کننده نیستید. ولو ان لكل نفس ظلمت ما في الارض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. و هر کس که ستم کرده اگر تمام آنچه در زمین است داشته باشد حتما همه را برای نجات خودش می‌دهد و هنگامی که عذاب را ببیند پشیمانی خود را کتمان کنند و میان آنها به عدالت داوری شود و به آنها ستم نخواهد شد. الا ان لله ما في السماوات والارض الا ان وعد الله حق ولكن اکثرهم لا يعلمون. آگاه باشید بیشک آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست. آگاه باشید همانا وعده خدا حق است ولیکن بیشتر آنها نمیدانند. هو یحیی و یمیت و الیه ترجعون. اوست که زنده می کند و می میراند و همه به سوی او بازگردانده می شوید. یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ای مردم، به راستی که برای شما از جانب پروردگارتان موعظه‌ای آمد و شفایی برای آنچه در سینه هاست و هدایت و رحمتی برای مؤمنان است. قل بفضل الله و برحمته فبذلك فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. بگو به فضل خدا و به رحمت او پس باید بدان خوشحال شوند که آن از آنچه می اندوزند بهتر است. قل ارأیتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما
فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. بگو به من خبر دهید آنچه از روزی‌ای که خداوند برای شما نازل کرده است، پس بخشی از آن را حلال و بخشی را حرام نموده اید. بگو آیا خداوند به شما اجازه داده است یا بر خدا دروغ می‌بندید؟ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. و کسانی که بر خدا دروغ می‌بندند درباره روز قیامت چه می‌پندارند؟ بیگمان خداوند بر همه مردم فضل و کرم دارد ولیکن بیشترشان سپاس گزاری نمی کنند. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. و در هیچ کار و حالی نباشی و هیچ بخشی از قرآن را نمیخوانی و هیچ عملی را انجام نمیدهید مگر اینکه ما گواه بر شما هستیم هنگامی که در آن عمل وارد میشوید. و هم وزن ذره‌ای در زمین و نه در آسمان بر پروردگارت پوشیده نمیماند و نه کوچکتر از آن ذره و نه بزرگتر مگر اینکه در کتاب روشن است. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آگاه باشید همانا دوستان خدا نه ترسی بر آنهاست و نه آنها غمگین میشوند. الذين آمنوا وكانوا يتقون. همان کسانی که ایمان آوردند و پرهیزگاری می‌کردند. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظیم. برای آنان در زندگی دنیا و در آخرت بشارت است. سخنان خدا تغییر ناپذیر است. این همان کامیابی بزرگ است. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السمیع العلیم. ای پیامبر سخن آنها تو را غمگین نکند. بیگمان تمام عزت و پیروزمندی از آن خداست. او شنوای داناست. الا ان لله من فی السماوات و من فی الارض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
آگاه باشید هر که در آسمان ها و هر که در زمین است از آن خداست و کسانی که غیر خدا شریکان را می‌خوانند پیروی از دلیلی نمی کنند. آنها تنها از گمان پیروی می کنند و آنها فقط دروغ می گویند. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. او کسی است که شب را برای شما قرار داد تا در آن آرام بگیرید و روز را روشن قرار داد. بیگمان در اینها نشانه هایی است برای گروهی که میشنوند. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. مشرکان گفتند خداوند فرزندی برگزیده است. او منزه است، او بی نیاز است. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست. هیچ دلیلی نزد شما بر این ادعا نیست. آیا بر خدا چیزی میگویید که نمیدانید؟ قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. بگو بیگمان کسانی که به خدا دروغ میبندند رستگار نمیشوند. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. برخورداری ناچیز در دنیا دارند، آنگاه بازگشتشان به سوی ماست، سپس عذاب سختی به سبب آنکه کفر می‌ورزیدند به آنها می‌چشانیم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. و داستان نوح را بر آنها بخوان چون به قوم خود گفت ای قوم من، اگر اقامت من و یادآوری من به آیات خدا بر شما گران آمده است، پس من بر خدا توکل کردم. شما تدبیر و اندیشه خود و معبودهایتان را جمع کنید، سپس هیچ چیز از کارهایتان بر شما پوشیده نماند. آنگاه برای کشتنم به سوی من هجوم آورید و لحظه ای مرا مهلت ندهید. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. پس اگر روی بگردانید من در مقابل دعوتم از شما هیچ مزدی نخواستم. مزد من تنها بر خداست و من مأمور شده ام که از مسلمانان باشم. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. پس آنها او را تکذیب کردند،
آنگاه ما او و آنان که با او در کشتی بودند نجات دادیم و آنها را جانشین قرار دادیم و کسانی را که آیات ما را تکذیب کردند غرق کردیم. پس بنگر که سرانجام بیم دادگان چگونه بود. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. سپس بعد از او پیامبرانی به سوی قومشان فرستادیم، پس آنان دلایل روشنی برایشان آوردند، پس آنها مستعد نبودند که به آنچه پیش از آن تکذیب کرده بودند ایمان آوردند. این چنین بر دلهای تجاوزکاران مهر می نهیم. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. سپس بعد از آنها موسی و برادرش هارون را با آیات خود به سوی فرعون و اطرافیانش فرستادیم، پس آنها تکبر ورزیدند و آنها گروه مجرم بودند. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. پس چون حق از نزد ما برای آنها آمد گفتند بیگمان این جادویی آشکار است. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. موسی گفت آیا درباره حق چون برای شما آمده است چنین میگویید؟ آیا این جادوست در حالی که جادوگران رستگار نمیشوند؟ قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. فرعونیان گفتند آیا آمده ای که ما را از آنچه نیاکان من بر آن یافتیم بازداری و بزرگی و حکومت در روی زمین از آن شما دو تن باشد؟ ما به شما دو نفر ایمان نمی آوریم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. و فرعون گفت تمام جادوگران ماهر و دانا نزد من بیاورید. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. پس چون جادوگران آمدند موسی به آنها گفت آنچه شما از وسایل سحر می توانید بیفکنید. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. پس چون افکندند موسی گفت آنچه شما آورده اید سحر است، بیگمان خداوند آن را باطل خواهد کرد، همانا خداوند عمل مفسدان را اصلاح نمی کند. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
و خداوند با کلمات خود حق را ثابت و پایدار می کند گرچه مجرمان کراهت داشته باشند. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ. پس هیچ کس به موسی ایمان نیاورد جز گروهی اندک از قوم او، آن هم با ترس فرعون و اطرافیانش که مبادا آنها را بیازارد، و بیشک فرعون در زمین سرکش بود و همانا او از اسراف کاران بود. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. موسی گفت ای قوم من، اگر شما به خدا ایمان آورده اید پس بر او توکل کنید اگر مسلمان هستید. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. گفتند بر خدا توکل کرده ایم، پروردگارا ما را دستخوش فتنه گروه ستمگر قرار نده. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. و به رحمتت ما را از شر گروه کافران نجات بده. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. و به موسی و برادرش هارون وحی کردیم که برای قوم خود خانه‌هایی در سرزمین مصر انتخاب کنید و خانه‌هایتان را عبادتگاه قرار دهید و نماز را برپا دارید و ای موسی مؤمنان را به پیروزی و بهشت بشارت بده. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. و موسی گفت پروردگارا تو به فرعون و اطرافیانش زینت و اموالی فراوان در زندگی دنیا داده ای. پروردگارا تا بدین وسیله دیگران را از راه تو گمراه کنند. پروردگارا اموالشان را نابود کن و دلهایشان را سخت کن، پس آنها ایمان نمی آورند تا عذاب دردناک را ببینند. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. خداوند فرمود قطعاً دعای شما دو نفر پذیرفته شد، پس استقامت کنید و از راه کسانی که نمیدانند پیروی نکنید. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا
أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. و سرانجام ما بنی اسرائیل را از دریا گذراندیم. پس فرعون و سپاهیانش از روی ستم و تعدی در پی آنها رفتند. چون فرعون هنگام غرق شدنش فرا رسید گفت ایمان آوردم که هیچ معبودی به حق نیست جز کسی که بنی اسرائیل به او ایمان آورده اند و من از مسلمانان هستم. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. به او گفته شد حالا در حالی که قبلا نافرمانی کردی و از مفسدان بودی. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. پس امروز بدنت را از دریا نجات می دهیم تا عبرتی برای کسانی که بعد از تو می آیند باشی و بیگمان بسیاری از مردم از آیات ما غافلند. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. و به راستی که بنی اسرائیل را در جایگاه نیکو منزل دادیم و از پاکیزه ها روزیشان دادیم پس اختلاف نکردند تا اینکه علم و آگاهی برایشان آمد. بیگمان پروردگار تو روز قیامت در آنچه در آن اختلاف می کردند میانشان داوری خواهد کرد. فَإِن كُنتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. پس اگر در آنچه بر تو نازل کرده ایم در تردید هستی از کسانی که کتاب آسمانی پیش از تو را می‌خوانند بپرس. یقینا حق از طرف پروردگارت به تو رسیده است. پس هرگز از تردید کنندگان مباش. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. و مباش هرگز از کسانی که آیات خدا را تکذیب کردند آنگاه از زیانکاران خواهی بود. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. بیگمان کسانی که فرمان پروردگار بر آنها تحقق یافته ایمان نمی آورند. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. هرچند که هر گونه آیه و معجزه برای آنها بیاید تا زمانی که عذاب دردناک را ببینند. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا
آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. پس چرا هیچ شهر و آبادی ایمان نیاورد که ایمانشان سودشان دهد؟ مگر قوم یونس چون ایمان آوردند عذاب رسوا کننده را در زندگی دنیا از آنها برطرف کردیم و تا مدتی معین آنها را بهره‌مند ساختیم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. و اگر پروردگار تو می‌خواست مسلماً تمام کسانی که در روی زمین هستند همگی ایمان می‌آوردند. آیا تو می‌خواهی مردم را مجبور کنی تا که ایمان بیاورند؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. و هیچ کس جز به فرمان خدا نمیتواند ایمان بیاورد و خداوند پلیدی را بر کسانی که نمی اندیشند قرار میدهد. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. بگو بنگرید چه چیز در آسمان ها و زمین است و این آیات و هشدارها به حال گروهی که ایمان نمی آورند سودی نمی بخشد. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. پس آیا آنها چیزی جز همانند روزهای کسانی را که پیش از آنها گذشتند انتظار می‌کشند؟ بگو پس منتظر باشید که بیگمان من نیز با شما از منتظرانم. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. سپس پیامبرانمان و کسانی را که ایمان آورده اند نجات می دهیم. این گونه بر ما حق است که مؤمنان را نجات دهیم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. بگو ای مردم اگر از دین من در شک هستید پس من کسانی را که شما به جای الله پرستش می کنید نمی پرستم، ولیکن من تنها الله را می پرستم که شما را می میراند و من مأمور شده ام از مؤمنان باشم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. و اینکه روی خود را به آیین حنیف متوجه کن و هرگز از مشرکان مباش. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. و به جای الله چیزی را که نه سودی به تو میرساند و نه زیانی به تو میرساند نخوان. پس اگر چنین کنی بیگمان از ستمکاران خواهی بود.
وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. و اگر خداوند زیانی به تو برساند پس جز او هیچ کس نتواند آن را برطرف کند و اگر اراده خیری برای تو کند پس هیچ کس فضل او را باز نتواند داشت. به هر کس از بندگانش که بخواهد میرساند و او آمرزنده مهربان است. قل یا ایها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. بگو ای مردم بی تردید حق از طرف پروردگارتان برای شما آمد، پس هر کس هدایت شد برای خود هدایت شده و هر کس گمراه شد پس به زیان خود گمراه شده است و من نگهبان بر شما نیستم. واتبع ما یوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاکمین. و از آنچه به تو وحی می شود پیروی کن و صبر کن تا خداوند داوری کند و او بهترین داوران است.